بسم الله الرحمن الرحیم. من امروز ما شما درس که میخوانیم به نام مینوی ویو خودش نما معنا میده، نشان دادن معنا میده و همچنان بیان کردن است که تمام صفحات که داریم هر 5 صفحه که ما شما مختلف صفحات داریم، از این خاطر ویو میگیم که هر آن صفحه که ما ایجاد میکنیم برای ما نشان میده. در قدم هم خاص ما شما اینجا ویوز داریم، چند بخش است: رید مود است، پرنت لیاوت است، وب لیاوت است، آوتلاین است، درافت است که این 5 تاش نمونه هایش بر شما در ایمیج براتون داده شده. 3 تاش وظایف از چیست؟ در اول این 5 صفحه است مختلف. اولش از رید مود است، زمانی که ما شما کدام متن داشته باشیم، متن کمک خورتر میسازیم که معلوم شود تنظیمان. شما سعی کنین یکی خوک است در مینوی ویو که است خود ریدینگ لیاوت یا رید مود وظیفه‌ش است که برای ما صفحه را منظم میسازه تا ما به شکل درست چی کنیم، متن به شکل درست واضح بخوانیم. سرش کلیک کنین به این شکل بر شما میسازه. شما ببینید که اینجا نه افزار است نه کدام خطکش است، تمامش یک لخت میسازه و مکمل صفحه را بر شما میسازه تا شما زود ببینید. و در اینجا بر شما نشان میگه که اند اف داکورینگ، یعنی آخرین بخش اینجا است. پس شما در قسمت ویو اگه برین در اینجا کلیک میکنین، بر شما اینجا لیاوت های مختلف است. اینجا به شکل کالم وار براتون میره یا پیپر لیاوت براتون میره به این شکل. دیدین؟ اگر شما در قسمت ویو برین اینجا شما کالم وار بگیرین، بر شما به این شکل یک بخش براتون مکمل چی میکنه به شکل افقی براتون میاره. و دوباره در این قسمت پیج کلر میتونید شما به این شکل دیزاین های مختلف هستید. یکم که رنگ به خود گرفت بسیار خیره. و اینجا هم نن یا انورس معکوسش هم میکنین، رنگ سفید معکوسش چیست؟ سیاست. پس دوباره در این قسمت میگین نن میگیرین اچ و عرضش از باریکتر باشه، عرضترش طولانی تر باشه، شما از استفاده میکنید. شو کامنت اگر کامنت ها داشته باشه با در این قسمت با ما چی میکنه نشان میتشه. و نیویگیشن پن سرش کلیک کنید به این شکل بر شما میتونید شما در این قسمت وای پیدا کنید، یک چیز حرف وای بزنید براتون پیدا میکنه، مثل فاین وایس، مثلا یو هر جایی که یوز براتون پیداش میکنه. اینا ما شما در فاین هم خوانده. خب پس ما شما در این قسمت میایم از اینجا یه نشته از پرنت لیاوت. پرنت لیاوت صفحه عادی ماست که ما کار میگیریم. سرچ کلیک کنید پس بر شما صفحه را به شکل عادی میاره. پرنت لیاوت اون نوع صفحه است که ما هر آن چیزی که داشته باشیم بخوایم او رو در آینده چاپ کنیم. تمام تنظیمات صفحه از طریق پرنت لیاوت با ما چی میشه؟ تنظیم میشه. شما میخواین که یک صفحه یک متن عادی داشته باشین بسیار دیزاین خوبش، یا مثال آماده کنین بر چاپ دیگه، همیشه شما در صفحه پرنت لیاوت جورش میکنین تنظیماتشه. اینجا رولر است، نظر به خطکش که جور میشه او صفحه پرنت لیاوت است. و اگه بخواین که شما او را بخوانین درست‌تر خوانش شود با شما ریدینگ لیاوت. وب لیاوت است که شما را به شکل صفحه اینترنتی در میاره. قسمی که شما اینجا ببینید در قسمت در پایین پیج از هر قدر که صفحه من ایجاد کنم صفحه دو شد، ولی این چی میکنه؟ وب لیاوت شما را با مان اندازه صفحه نت اینیج از شکل دیگهش کلانتر میسازه، ولی صفحات اینترنت یک صفحه است. سرش کلیک میکنین و به اندازه از هم ولی نقصش نمیست که شما کنترل تر زده برین هیچ صفحه ایجاد نمیشه، چون صفحه اینترنتی به اون شکل نیست. وظیفه دیگه چیست که شما میتونین که بازی را میتونین که این سیو هم کنین به یک نام، مثلا ترجمه این قسمت دسکتاپ کلیک میکنین، وقتی که سیو هم کنین مثلا tt dot نقطه میتین html یا html صفحه اینترنتی است. در این صفحه را سیو میکنین با اونم اندازه صفحه تان کلانتر میسازه. اینجا شما هم قبلا ما شما کار کرده بودیم که اگر شریک بسازه میشه در این قسمت یا سیو است شیر از به صفحات اینترنتی میتونید ما شما چی کنین تنظیم کنین. ولی شما اینجا ببینید که در قسمت HTML در این صفحه داشتیم ما شما نه بنا او اضافه بوده بنا HTML وقتی که اوپنش هم کنین مکمل در صفحه اینترنتی با شما به این شکل باز میشه. ولی فعلا ما کار نداریم. پس این راست کلیک اگه بخواین حالت اولش به ادیت سرش کلیک میکنین در نوتپد و بیخی بخواین که در
ورد بیا باز شما چی میکنین؟ راست کلک سرش میکنین، رینیم اینیش پاک میکنین، خود پسوند ورد دو دی او سی اکس کلک یس صفحه ورد باز میشه به این شکل. پس سعی کنین که در اونم صفحه چیست؟ اینترنتی است. پس بخوایم بالات اولش بر بگرده، با در قسمت ریدینگ لیاوت کلیک میکنیم به شکل میبخشین در قسمت پرینت لیاوت حالت اولش می درافت به شما شکل صفحه چتل نویس یا نرمال براتان میاره به این شکل. به این شکل است که ما شما آنقدر که میخوایم، مثلا میخوایم که صفحه ایجاد کنم، صفحه براتون ایجاد میکنه ولی نشان نمیده. چیزی که شما مثل که یک ورق صفحه ده بگیرین و نشته کنین داش مثل چتل نویس ور کار از او بگیرین ده این نشته میکنین. وقتی که صفحه مثلا بیشتر من کنترل انتر چندین صفحه ایجاد شده، 7 صفحه در صفحه سومش هستیم. وقتی که من در پرینت لیاوت بیم سعی کنین صفحات رو ما چی میکنه جواز نشان میده. ده او چون نشان نمیده که به شکل عادی بود و شکل اساسی صفحه وجود نداشت. پس ما شما درافت به اون شکل میتونیم استفاده کنیم. اوتلاین چی میکنم؟ اوتلاین خودش عنوان بندی، عنوان بسته کردن عناوین است که اگر ما خواسته باشیم در صفحه اوتلاین عناوین خود به شکل درست تنظیم کنیم، باز ما از این استفاده میکنیم. مثلا چه قسم عناوین؟ مثلا ما دارم راجع به کابل است، میرم من کمک رنگش خط میدونم، نشته میکنم راجع به کابل یک عنوان، در پایین میریم راجع به هرات، در بریزی هم یک مضمون نشته میکنم، روگر هم در بارش. خب ایران ما پس اینا خدا کنه که هر قدر باشه ما به شکل عنوان جور میکنم، فهرست رقم میتونم جور کنم. شد در ویو آمده اوتلاین کلیک میکنین یک چوکات باز میشه. در اینجا کرسر گذاشته سر تیر کلیک میکنین، شما بتون عنوان لول 1 به می شکل اینیاشو پاک کنین، میتونین که واش عنوان است. کرسر اینجا گذاشته دیگه شام وایشام به می شکل. اگر ایش بگیرین به این شکل میسازه براتون، چون ما این کار فعلا نداریم، ما سر از این پس کلیک میکنیم میشه. این حالا چی میشه؟ وقتی که شما گرفتین میتونین شما عناوین دیگه همینجا لول دارین، لول 6 شود. هر لولش بر موقع بر شما چی میکنه؟ جاش تغییر میکنه. ولی حالا منظور ما چیست؟ سر هر کدام مثبت از کلیک میکنیم اینجا کل از به شکل فهرست جمع میسازه به این شکل به ما. پس هر وقت خواسته باشم ما دوباره میتونم سر علامه منفیش هم کلیک کنم، در اینجا کرسر انتخاب میکنم یا اینجا کلیک میکنم یا دبل کلیک کنیم باتون چی میشه؟ باز میشه. پس سر مثبتش کلیک کنین، بر شما باید مثبت چی میکنه؟ کلان امی که ما دبل کلیک کنم چی علامه مثبت چی علامه ازی بر شما اون امور مکمل برتون پس جمعش میسازه. یا میتونین سر ازی دبل کلیک کنین به این شکل. و اگر بخواین که شما پایین و بالا کنین عناوین در این قسمت که کرسر گذاشته رو پایین میکنین و میتونین که عنوان هرات شما چی میکنین؟ بالاتر بسازید به عنوانش. خب چون ما زیر کار نداریم پس اندو میسازه میشه. و اگر بخوایم که سرازی کلیک کنیم پس عنوان به حالت اولی پیشتر برمیگردونه. و سرازی کلیک کنیم به این شکل کمه که جایش توقف میده یا از جایش دورتر میگذره. پس به می اساس میتونیم شو تکست فورمتینگ متن مکمل تمام شه چی کو متن اونمو شکل اساسیش نشان بده. چون اینجا من یک رقم متن تنظیم کرده بودم که پیشتر رنگ سرخ می آمد، نه اصل رنگ متن صفحه به این شکل است. حالت اولش میاره. پس شما دوباره در قسمت اوتلاین آمده اینجا پس اندو میکنه میاره. کرسر اینجا گذاشته سرازی کلیک کنید پس حالت اولش شو فرست لاین اونلی، فقط خطای اول هر کدامش به ما چی کنید دیگه نشان بده. اگه یام باشه بود بتون نشان میکشه. دوباره در قسمت میم لولاس لول هر لول کس براتون لول 3 لول 4 کلش براتون نشان میده. فعلا لول 1 نشان بده یا دور نشان بده. هر لول که بود مکمل براتون چی میکنه؟ نشان میده. چون با شرطه که ما چندین لول چی کرده باشیم؟ انتخاب کرده باشیم. all levels کلش پس براتون چی میکنه؟ نشان میده. شو داکومنتس متن هایی که از فعلا نشان داده
سر از کلیک میکنین. اینجا شو داکامنت به خاطر است که ما خواسته باشیم تمام از این انتخاب میکنین و اگر دبل کلیک کنیم سر از اینجا ما اگر ما بخوایم که این کابل اول میایم اگر عنوان جور میکنم سر از دبل کلیک میکنم پنهان میشه شو داکامنت. پس دوباره این را ما ظاهر میسازه تا بتانیم که ما چی کنیم از صفحه خود اوتلاین چی شویم دورتر شویم. یا سر از کلیک کنیم اینجا دوباره کرییت میتونیم ما شما چی کنیم هر عنوان تحت یک بخش بگیریم. پس کلاپس کلیکش کنیم در اینجا سرش دبل کلیک کنیم. پس دوباره متن در یک چوکات بر شما باز میشه. کلاپس کلیک کنین میخواین سیو کنین. بعد از او بر شما چی میکنه به این شکل صفحه براتون میاره که شما آدرس براتون نشان میده که در درایو سی در یوزر ادمنستراتور در کابل و پی سی دسکتاپ در اینجا چیز میگن سیو است و اکسپندش کنین. پس برای شما وسط میکشه و یا انسرت سرش کلیک کنین. برای شما میتونین که یک فایل که قبلا شما سیو کردگی دارین اون رو میتونین داخل صفحه چی کنین ایجاد کنین. و یونی لینک وال مردود ما شما کار نمیشه. مرج اسپلای دیرم باز ما شما میتونین که اسپلای در هر قسمت کرسر گذاشته سر از کلیک کنین. بر شما چی میکنه یک صفحه را نصف میکنه تقسیم کرده میشه. و لاگ داکومنت آن شما را قفل میکنه تا کسی در داکومنت شما چی نکنه تغییرات وجود نمیاره. مرجع خب شما باز که ما یک جدول داشته باشیم چندین میتونیم که ما شما چی کنیم امو جدول ها را مکملا یک جا کنیم یا مثلا چندین حجره را یک ساب بزنیم. ولی دیگه چی میگم مرج ملتیپل ساب داکومنت چی میکنه یک عنوان به چندین حصه تقسیم میکنه. مثلا اینجا یک عنوان دارین یک عنوان دیگه زیرش مثلا کابل است. کابل مثلا ولسواریش نشته میکنیم که دیستریکت آف مثلا سروبی. این یک عنوان زیر عنوان دیگه است. این ما مرج میگیم چون حالا مرج کار نمیکنه کار نداریم سرش ولی فقط هدفش است که یک عنوان زیر تحت عنوان دیگه. ولی در چوکات که داشته باشید باز میتونید شما چی کنید و کلوز اوتلاین از این قسمت با شما چی میشین خارج میشین. این بود بخش اوتلاین. رولر خطکش با شما چی میکنه آف میکنه و دوباره براتون میاره. گرید لاینز یا خطوط در صفحه براتون مندازه. پس متو چاپ نمیشه. پس سرچ کلیک آف میشه. نیویگیشن پن سرچ کلیک کنین یک چوکات میشه. باز با شما مثلا کیک سرچ کلیک کنین هر جایی که حرف کیس مثل فاین وارو پیدا میکنه قبلا کار کردیم. زوم میتونین چند فیصد براتون 100%، 200%، 75% پیج بود هر سفر بزرگتر بسازه به این شکل. یا میتونین شما از این قسمت هم جور کنین یا دوباره بیاین این قسمت هول پیج تمام صفحه تون نشان بده. چندین صفحه داشته باشین مکمل بر شما نشان میده. اگه من کنترل انتر زده برم کل صفحه های ما رو به این شکل نشان میده. سر هر صفحه کلیک کنم و پس دوباره 100% با ما جورش میکنم. و وان پیج یک صفحه ملتی پیج چندین صفحه رو باید نشان میده. پیج باید هر صفحه رو چی میگه کمه کلانتر. ولی در چاپ بازوی گپا نیست فقط موقتا میتونید شما چی کنین استفاده کنین. و دیگه داریم ما شما نیو ویندو یک صفحه جدید میگیریم. مثلا اگر ما یک داکومنت داشته باشم راجع به کابل یک متن نوشته میکنم یک سند دارم مثال یک نفر می ایسا کنیم من میرم پاک کنم که فعلا ما یک ویندو داریم. یک ویندو یعنی یک پنجره است. نه یک نفر می عین چیز از ایجاد میکنه نقل از ایره که تفاوتش نمیفهمی کدامش اصل کدامش نقل است. سر از این اینجا نیو کلیک کنید سرش سعی کنید که دو دانه شد اینجا یکی یا همون چیز یا همون چیز. ولی تفاوتش اینه است که در اصلتان نوشته است یک و یک یعنی اصلیش از یکیش ولی از یکی که ایجاد شده یک و این قسمتش این نوشته است که یک و دو. متوجه شدین؟ در این قسمت یکی اگه شما که دگام ایجاد کنین چی میشه؟ یک و سه میشه. این حالا از این خاطر است که ما میتونیم که طریق نیو ویندو چندین ویندو همزمان اگر من سفر نو کنم فرق بین چیزا من کنترل سفر نو میکنم باز اون متن با ما نمیاره با ما یک صفحه ایجاد میره ولی ویندو ایجاد میکنه ولی با چی صفحه جدید. ولی نیو ویندو چی میکنه نیو ویندو اون متن ما را در صفحه دیگه ایجادش میکنه. و دیگه بخوایم چندین می صفحات خود یک جای ببینیم ارنج میگیریم شه به این شکل بس کلانتر.
و ارنج به این شکل میتونه که ما چندین ویندو را یک جای و چند مختلف ببینیم. اسپلایت میتونیم صفحه خود از یک قسمت چی کنیم، نصف کنیم. مثلا از این قسمت اگه من تر بزنم نشته کردم میرم در اونجا نشته میشه، در اینجا نشته میشه، ولی موقته، کدام استفاده خاص نداره. پس دوباره اگر ریمووش کنیم، پس بنوم یک صفحه ما چی میشه، این ایجاد میشه. و اگر بخوایم دو سلاید داریم، دو دانه داریم، یکی از این را بخوایم دو دانه را پالو در پالو ببینیم، ویو ساید بای ساید میکنیم و ویو ساید بای ساید که کنیم این قسمت ایمیج است. و در پالی از این که وقتی که پس کلانتر بسازه میشه سنکرونایز اسکرولینگ. اگر این تا پالو در پالو باشن، اگر یکی از این را مثال ما پس میم سرزی کلیک میکنم، دوباره سرش کلیک کنین، اگر یکی را پایین و بالا کنم سعی کنین که هر دوی از چی میشه، پایین و بالا میشه. در این صورت باز ما شما چی میکنین، در این قسمت اینی سنکرونایزیشنش آف میکنین. اینا وقتی که یک شد پایین کنین دیگه هیچ تفاوت کرده دیگه چی نمیشه، یعنی دو ویندو همزمان صورت نمیگیره. پس دوباره را کلان میسازیم. اگر فال بانیم باز چی میشه، هر دو سایده که ما پایین و بالا کنیم اما نشان داده میشه. و رست پوزیشن، پس دوباره پوزیشناش چی میشه، به این شکل پیشتر که من را کلان ساخته بودم به این شکل اولی به کار میارشه. و پس ساید بای سایدش آف میکنی، اینا آف میکنی از بین. سویچ ویندو، پس این دو داکومنت داره، کدام داکومنت دو برو به شکل میره. تا اول برو هر قدر داکومنت من نیو داکومنت گفته برم سعی کن چندین دانه. اینجا شما ببین براتون نشان میده که چندین دانه است. کدامش هم میخواین، یکی دو مثلا می شکلی درباره کابل باشه، هر کدامش سیو مختلف. مثلا اگر من ببین این کابل از سیو ازش کنم، مثلا دسکتاپ به نام کابل سیف از یک دانه کابل، باز میم مثلا دیگه شه راجع به سیو از میکنین، راجع به هرات سیف. وقتی که شما اینجا بین سعی کنین هرات است مثال کلش به هرات شده است، نه ولی بازی این حال ما علیده نمیتونیم مثلا بگیم که برو خی یه پیشتر ما گفتم باش کارتون امتحان شد کابل نشته کنیم هرات، ولی هرات است، نه ایرام سعی کنیم هرات است. یک داکومنت است ولی اگر سیو شم کنید کلش چی میکنه، این معناش تغییر میکنه. پس از همین خاطر است که ما باز به نام یک دو مشناسه میشه که این داکومنت اول ماست، اول ماست، دوست است. پس بخوایم هر کنیم سرش راست کلیک یا اینی قسمت سرش کلیک میکنیم و کلوز میکنیم، از بین میره. میمونم ماکرو، باز ماکرو بخیر ما شما روز بعدی بخوانیم که درس کم است قدر زیاد نیست، منتها که وظیفه ماکرو چیز هدف چیز روز بعدی کارش میکنه. سوالا نمی‌پرسیم.